أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حا زبر حا، سين زبر سا، حسا، دال زبر دا، حسدا. حا زبر حا، شين زبر شا، حشا. را زبر را، حشرا. خا زبر خا، شين زير شي، خشي. يا زبر يا، خشيا. خا زبر خا، لام زبر لا، خلا. قاف زبر قا، خلقا. خا پیش خو، لام زیر لی، خولی. قاف زبر قا، خلقا. زال زبر زا، کاف زبر کا، زکا. را زبر را، زکرا. زال زبر زا، کاف زبر کا، زکا. را زبر را، زکرا. را زبر را، فا زبر فا، رفا. عين زبر ع، رفع. را زبر را، قاف زبر قا، رقا. با زبر با، رقبا. تا دو زیر تین، رقبتن. سین پیش سو، را پیش رو، سرو. را دو پیش رون، سرورون. سین زبر سا، فا زبر فا، صفا. را زبر را، صفرا. تا دو زیر تین، صفراتن.